به نام خدا. سلام دوستان، ما برای انتقال آموزش قسمتی دیگر از مجموعه آموزش فیلمنامه‌نویسی در خدمت شما هستیم. بریم سراغ ابزار داستان. ما به 3 عامل کلی در داستانگویی میتونیم متوسل بشیم. مثلا شخصیت یکیش هست، معنا یکیش هست و موقعیت یکی دیگهش. این 3 عامل رو البته با یک عامل فرعی تر هم میشه به عنوان عامل 4م جمع کرد. اون هم رویداد کوتاه مدت هست که من میگم یک عامل 4م به جهت اینکه در بسیاری موارد رویداد در دل موقعیت قرار میگیره. شروع داستان با شخصیت به این شکل که ما آدمی رو توی ذهنمون داریم یا توی زندگیمون داریم، در اطرافمون میشناسیم، یا احیانا جایی میخونیم، خبرش رو دریافت میکنیم از دوستی، آشنایی، روزنامه‌ای، رسانه‌ای و دلمون میخواد زندگی این رو بنویسیم. یعنی داستان این آدم رو دلمون میخواد بگیم. این شروع با شخصیت. یه موقع هستش که ما با یک موقعیت شروع میکنیم، یک موقعیت فراگیر، مثلا مثل کرونا یک موقعیت فراگیر هست، یک موقعیت کاملا گسترده اجتماعی، یا یک تبع اجتماعی، مثلا مسابقات فوتبال، انتخابات و امثال اون. یا با یک موقعیت محدودتر شروع میکنیم. موقعیت شروع داستان فرض میگیریم با یک سفر، میتونه شروع یک داستان باشه، یا با ایجاد یک مشکل برای یک شخصیتی که او رو در یک ورطه‌ای قرار میده، در ورطه ناخواسته قرار میده. شروع با موقعیت میتونه شکلی از داستانگویی باشه. شروع با معنا هم میتونه شکلی از داستانگویی، یعنی شروع داستان باشه. دلبسته مفهوم آزادی هستیم، دلبسته مفهوم عشق هستیم، دلبسته مفهوم عدالت هستیم. میخوایم بر این اساس یک داستان بسازیم. همینجا اشاره کنم که شاید مشکل ترین، سخت ترین راه رسیدن به یک داستان شروع از معنا باشه. شروع با شخصیت شروع متعارفی است. میشنویم آدمی هست که فرضاً 15 ساله در یک نقطه بسیار دور افتاده‌ای یک زمینی رو داره به طور فردی آباد میکنه و اونجا رو آباد کرده. دلمون میخواد زندگی این رو بنویسیم. شروع با موقعیت میتونه موقعیت‌های کوتاه مدت تر هم باشه که من ازش با رویداد اسم بردم. مثلا یک تصادف اتومبیلی با اتومبیلی تصادف میکنه، 2 تا آدم یا حالا با هم درگیر میشن یا یک آشنایی شکل میگیره. پس میشه با رویداد کوتاه مدت و فشرده‌ای مثل تصادف 2 تا اتومبیل با هم، یا یک برخورد و که منجر به یک آشنایی میشه، مثلا در ایستگاه مترو یا همچین جایی، ترمینال هواپیمایی، و میتونه یک رابطه شکل بگیره. بنابراین یک موقعیت کوتاه مدت، یک رویداد فشرده هم میتونه باعث شروع داستان بشه. شروع از معنا که گفتم سخت‌ترین کاره، به جهت اینکه ما با هر کدوم از این اشکال که شروع کنیم ناگزیر هستیم شخصیتی رو در ابتدای داستان بذاریم که داستان رو ادامه بده. اگر با معنا شروع کنیم ناگزیر هستیم شخصیتی رو فرض کنیم که در جستجوی عدالت، در جستجوی عشق، عاشق شده. اگر آدمی رو در نظر نگیریم، آدمی رو در اول داستان قرار ندیم، چطوری میتونیم از داستان عاشق شدن حرف بزنیم؟ تمام افسانه‌های عشقی که باقی مونده حالا تو فرهنگ‌های ملل مختلف دنیا، همه حاکی از زندگی یک آدم خاص هست. شروع با موقعیت یا شروع با رویداد هم نیاز به یک آدم خاص داره که اول قصه قرار بگیره و بار اون معنا رو تا پایان داستان با خودش ببره. وقتی که با معنا شروع میکنیم، کار خودمون رو کمی سخت‌تر میکنیم. به این صورت هستش که جستجوی مفاهیم تعبیر کلی هستند، مگر اینکه ما برای با سمبل انسانی قرار دادن در آغاز داستان برای اون معانی یک خط سیر داستانی ایجاد کنیم. بنابراین به هر کدوم از ابزارها که متوسل بشیم ناگزیر از داشتن یک شخصیت هستیم. در مورد نحوه استفاده از عوامل داستان ساز، هنرهای مختلف 3 هنر عمده رو در نظر بگیریم: ادبیات داستانی، تئاتر و سینما. در ادبیات داستانی ذهن فعال و سیال نویسنده
میتونه به جای شخصیت قرار بگیره و اون چه رو که در ذهن شخصیت میگذره به عنوان ذهن سیال عرضه کنه. این عرصه ادبیات داستانی است. وقتی سراغ تئاتر میاییم حتما نمایشی رو دیدین یا شنیدین یا خوندین و در جریان هستین. تئاتر متکی به کلام هست، یعنی گفتگوی آدم ها با هم و قطعاً به طور معمول آدم های آشنا با هم یا آدم هایی که با هم آشنا میشن و این آشنایی تداوم پیدا میکنه. تئاتر متکی به کلام هست، ادبیات داستانی متکی به ذهن سیال هست، یعنی پرداخت درونیات شخصیت، و سینما متکی به رویداد هست. اگر داستان برای سینما به زبان سینما میخوایم بگیم، حتما عنایت داریم که مجبور هستیم این داستان رو ببینیم. ما به سینما نمیریم که بشنویم، میریم که ببینیم. پس باید داستان به زبان رویداد باشه، به زبان اتفاقاتی که میفته و دوربین اون رو ثبت میکنه، مخاطب اون رو میبینه. در دل دیدن و در دل تماشای فیلم هست که گفتگو هم اتفاق میفته. در دل تماشای فیلم هست که ذهن سیال شخصیت کشمکش درونی هم اتفاق میفته و دیده میشه، ما به ازای بیرونی پیدا میکنه و دیده میشه. حالا اگه حال از هر کدوم از این ابزارها استفاده کنیم، ناگزیر هستیم در زبان داستانگوی سینما تبدیلش کنیم به رویدادهای قابل رویت. اینها ابزار داستان هستند. شخصیت و معنا و موقعیت ابزارهای داستانی هستند. منابع داستان، ما 3 منبع عمده برای داستانگویی سراغ داریم: حافظه، تخیل و واقعیت پیرامون. حافظه اون چیزی است که در خاطرات یا در مشاهداتمون داشتیم و داریم یا برامون نقل کردن. واقعیت اون چیزی است که ما در بیرون میبینیم، واقعیت محیطی. میتونه یک خبر باشه، میتونه رویدادی باشه، مثلا در خانواده بستگان ما اتفاق بیفته، فرضاً یک ازدواج، یک جدایی. اینها میتونه منبع داستانی ما باشه. اما غنی‌ترین شکل مراجعه به ابزار و یافتن داستان تخیل هست. گاه برخورد میکنیم با کسانی که از طرحشون، داستانشون دفاع میکنن و وقتی بهشون گفته میشه که مثلا این باورپذیر نیست، اصرار میکنن که این اتفاق افتاده. یعنی خیلی تکیه دارن به واقعیت. باورپذیری فرض دیگری است و تو بحث دیگری بررسیش میکنیم. تخیل منبع لایزال داستانگویی است. چرا؟ تخیل برآمده از ناخودآگاهه و ناخودآگاه در بردارنده داستان‌هایی است که من بالاتر اشاره کردم. یعنی تمامی منابع داستانی در ناخودآگاه یافت میشن. تخیل فعال، تخیل خلاق زمانی اتفاق میفته که ما از ناخودآگاه کمک میگیریم. دقت کردید به زمانی که سعی میکنید یک قصه رو شروع کنید، شروع به فکر کردن میکنید. فکری که پیش میبریم کم کم ما رو از واقعیت جدا میکنه، از محیط جدا میکنه. ما وارد یک عرصه تخیلی میشیم، یک عرصه خیالی. توی اون عرصه خیالی داستانمون رو پیدا میکنیم. تخیل منبع لایزال داستانگویی است. با توجه به منابع داستان، منابع یافتن داستان که اشاره شد، میریم سراغ سوال اصلی داستان که داستان به چه شکلی اتفاق میفته، به چه شکلی آغاز میشه. سوالایی که تو تمامی کتاب‌های راهنمای فیلمنامه‌نویسی میتونیم پیدا کنیم. شخصیتی که اول قصه قرار دادیم که گفتم حتما یه شخصیت تو هر 3 نوع شروع داستان یک شخصیت در آغاز قصه باید قرار بدیم. این شخصیت چی میخواد؟ چرا میخواد؟ و از چه راهی پیگیری میکنه؟ بر سر او چه مانعی هست؟ اون عامل بازدارنده، اون مانع چرا ممانعت میکنه؟ و میرسیم به نقطه پایانی داستان. حاصل این کشمکش پیشبرنده و بازدارنده چه خواهد شد؟ چیزی که در نقطه اوج داستان معمولاً ازش اسم برده میشه. نقطه اوج جایی است که تعیین تکلیف میشه که قهرمان، شخصیت پیشبرنده، میرسه به خواستش یا نمیرسه، پیروز میشه یا مغلوب میشه.
میرسیم به شکلگیری درام. درام به معنای به اجرا در آوردن، به اغراق به نمایش در آوردن و از این جور معانی داره. درام در تئاتر یونان باستان به معنای دقیق کلمه استفاده شد و باقی موند. ما از تئاتر یونان باستان نکاتی رو وام گرفتیم در سینما و استفاده میکنیم که به همش نیازی نیست اشاره بشه. من به سه عامل اصلی درام اشاره میکنم که در سینما با تفاوت‌های استفاده میشه. وحدت زمان هست، وحدت مکان هست و وحدت موضوع. وحدت مکان به این صورت بود که نمایش در یک جا اجرا میشد. وحدت زمان به این معنا بود که نمایش در محدوده زمانی کوتاهی فرضاً یک 24 ساعت اجرا میشد. و وحدت موضوع با این تعبیر بود که به یک موضوع پرداخته میشد. مثلا نمایش ما آنتیگون رو میخونیم، آنتیگون هست و درگیریش با کرئون به حسب برای دفن کردن یا نکردن جسد برادرش که به شر حمله کرده. یک موضوعه، یک موضوع منسجم پیوسته و کاملا یک پارچه. سینما طی تکامل خودش از وحدت مکان فاصله گرفت به شدت. اگرچه در آغاز سینما خیلی درگیر یک مکان خاص بود، به خصوص دوره‌ای که در استودیوها ضبط می‌شد، دکورها رو در استودیوها می‌زدن. ولی وحدت مکان در سینما نه فقط رعایت نمیشه، توصیه میشه که رعایت نشه. یعنی تنوع مکانی داشته باشیم. وحدت زمان در سینما به این شکل در اومده که ما تا اونجایی که داستان اجازه میده، فرصت‌های داستانگوییمون اجازه میده، زمان رو فشرده کنیم. فشرده کردن زمان به این معنا که اگر داستان رو میتونیم ظرف یک هفته بگیم، یعنی یک هفته طول زمان داستان ما باشه، نه طول داستان، طول زمانی داستان ما باشه، اگر میتونیم تبدیلش کنیم فرضاً به چند روز تبدیل کنیم. این فشردگی زمان در خدمت قدرت داستانگویی است. اما در مورد وحدت موضوع خب سینما تا حد بسیار زیادی به این وفادار هست. یعنی ما وحدت موضوع رو رعایت میکنیم مگر در کارهایی مثل کارهایی توی ساختار چند پیرنگی یا ساختار ضد پیرنگ. ولی در سایر موارد ما وحدت موضوع رو شاه پیرنگ، خرد پیرنگ، بیوگرافی ها، فیلم های عیسی، ما اینها وحدت موضوع رو درشون رعایت میکنیم. یعنی کاملا بهش وفادار میمونیم. چه هست درام؟ یک تعبیری است از درام به این معنا که تعادلی هست، اتفاقاتی میفته و زندگی قهرمان داستان از تعادل خارج میشه. تعادل مجددی هست که پایان این داستان دراماتیک هست، پایان این داستان نمایشی هست. این تعادل، عدم تعادل و تعادل مجدد شکلگیری درام هست. در داستان سینمایی هم به همین ترتیبه. یعنی ما از یک تعادل شروع میکنیم، حادثه محرکی که بهش خواهیم پرداخت اتفاق میفته و زندگی رو از تعادل خارج میکنه. طی کشمکش ها، تلاش ها و پیگیری های قهرمان شخصیت اصلی دوباره به یک تعادل مجدد قصه دست پیدا میکنه و قهرمان از جهان داستان خارج میشه. این تعادل مجدد نقطه مرگ داستان هست، نقطه اتمام داستان هست. مثل همون افسانه های قدیمی که یا همین قصه هایی که برای کودکان گفته میشه و در پایان به نقطه این میرسه که کودکی که داره قصه رو گوش میکنه دیگه نیاز نداره فرداش رو ببینه. فردا حاکی از تکرار روزی مثل امروز هست. پس امروز نقطه پایان داستانه. هنوز هم بچه ها با همین تعبیر اتمام داستان رو باور میکنن. داستان رو نصف کاره بذاریم میپرسه که خب بقیه‌اش چی شد؟ نقطه اتمام تعادل مجدد است. با این مثال ساده، جوانی، پهلوانی، شاهزاده‌ای، امیرزاده‌ای دختری رو میخواد و به محض اینکه علاقه‌مند میشه زندگیش از تعادل خارج میشه. توی این عدم خروج از عدم تعادل زندگی او به اقداماتی دست میزنه، تلاش‌هایی رو پیگیری میکنه و بالاخره به دختر محبوب خودش میرسه. این تعادل مجدد هست. اینا شکل‌گیری درام در داستان سینمایی به همین شکل است. جستجوی رشد چیزی است که یونگ به این تلاش اضافه میکنه، نه به معنای سینمایی، به معنای اون چیزی که در داستان هم هست.
یعنی نه فقط برای تعادل مجدد، برای رشد، جستجوی معنا، تکامل، فراتر رفتن از اندازه‌های قبلی زندگی، چیزی است که نیاز قهرمان داستان برای پیگیری داستان هست. انسان بردارنده بار معناست. از آغاز داستان بار معنا رو به دوش میگیره، جستجو میکنه، جستجوی معنا اتفاق میفته و پیگیری میشه تا نقطه پایانی. این بردارنده معنا به معنای تفاوت، به تعبیر تفاوت دو بار معنایی است. در آغاز داستان ما معنایی رو داریم که حرف از یک تعادل زدیم، یک شکلی از معنا هست، شکلی از بودن هست، شکلی از وجود هست. وقتی طول داستان طی میشه، قهرمان داستان به یک بودن تازه میرسه، به یک هویت تازه، به یک شکل دیگری از زندگی، به یک بار معنایی تازه میرسه. برداشتن این بار معنا یک قوس ایجاد میکنه، قوس حرکتی. این قوس حرکتی قوس داستان و به همین ترتیب قوس شخصیت هست که در مباحث بعدی باز خواهد شد. انسان نه فقط متأثر از اون گذشته‌ای که باعث شده وارد داستان بشه، بلکه متأثر از نیاز به آینده و این رشد و تکامل معنایی هم هست. تعبیری که توی روانکاوی به دقت مورد بررسی قرار میگیره، به خصوص با دیدگاهی مثل دیدگاه یونگ. خب چی هست داستان؟ داستان سرگذشت شدن هاست. داستان رو گوش میکنیم یا داستان رو میبینیم یا داستان رو میخونیم و میرسیم به فاتح شدن، پیروز شدن قهرمان، میرسیم به مغلوب شدن قهرمان، به خوشبخت شدن، به ویران شدن، به ناامید شدن و تمام اینها حاکی از همین تغییر هست. یعنی حاکی از یک شدن هست. از بودنی به بودنی رسیدن یک شدن اتفاق میفته. در تمامی اشکال فیلمنامه این شدن شکل میگیره. گاه اشاره میشه که فیلمنامه هایی هست، فیلم هایی هست که در اونها شدنی اتفاق نمیفته. نمونه های معدودی هستن ولی به هر حال بد نیست بهش اشاره بشه. فیلمنامه های ایستا، فیلمنامه هایی که فاقد تحرک و تغییرند، فیلمنامه هایی که در اونها شخصیت ها هستند و در پایان داستان هم همون هستند. برشی از بودن راکد و فاقد تغییر اینها رو میبینیم. آیا در این نوع فیلم ها تغییر اتفاق نمیفته؟ شدنی اتفاق نمیفته؟ چرا؟ شدنی اتفاق میفته. شدن در ذهن مخاطب اتفاق میفته. مخاطب با دیدن چنین داستانی به این تعریف تازه میرسه که زندگی به تعبیر این هنرمند فاقد هر گونه تغییر، هر گونه جاذبه برای تغییر، هر گونه رشد و امثال این مفاهیمه. خب این خودش نوعی از شدن، نوعی از تغییر در ذهن مخاطب هست. همینطور مغلوب شدن، فاتح شدن به دست آوردن ایدئال هست، به دست آوردن خواسته داستانی هست. مغلوب شدن رسیدن به نقطه تجدید برآورد نیروهاست. قهرمانی که در کشمکشی شکست میخوره ناگزیر هست یک برآورد تازه بکنه. اگر قرار این مبارزه رو ادامه بده قاعدتا باید نیروی تازه‌ای، نیروی بیشتری صرف بکنه تا بتونه این بار مبارزه رو ببره. باز هم شدن اتفاق افتاده. این شدن و این تغییر تعبیری است که از زندگی وارد داستان شده. زندگی حاکی از شدن‌های متوالی و بی‌پایانه. دیدگاه عرفانی که حاکی از نو شدن زندگی در هر لحظه میکنه در زندگی جاری هست. داستان مغلوب شدن و شکست خوردن هم که به برآورد تازه از نیروها منتهی میشه یک آگاهی تازه است، یک تغییره. تغییر نتیجه اجتناب ناپذیر این شدنها و این دگرگونی هاست. چیزی که در زندگی اشاره کردم که خیلی مصداق داره. ما تمام تلاش‌هایی که انجام میدیم، درس خوندن، کار کردن، ازدواج، اشتغال، نمیدونم و هر کدوم از این مفاهیم، کسب درآمد، همه اینها ما رو متوجه شدنی در آینده میکنه، رشدی در آینده، ایدئالی در آینده.
ما ممکنه به نتیجه دلخواهمون نرسیم، ممکنه برسیم، به هر حال ما تلاشمون رو انجام میدیم. به تعبیر جمله معروف مک‌مورفی توی پرواز بر فراز آشیانه فاخته، اگر هم موفق نشیم حداقل سعی خودمون رو میکنیم. مک‌مورفی میگه سعی خودم رو کردم. این داستان تغییر داستان اجتناب ناپذیر فیلمنامه نویسی است. من متوجه میکنم دوستان عزیز رو به الگوی کلی فیلمنامه نویسی. اینجا بحث از تفاوت شاه پیرن، خرده پیرن، چند پیرنگی، فاقد پیرن، بیوگرافی و امثال هم نیست. ما به تغییر، ما به دگرگونی که اشاره میکنیم داریم در یک شکل کلی داستانگویی بررسی میکنیم. تعبیر من به طور خلاصه از فیلمنامه نویسی این سه پله است: طراحی تضاد، بر اساس تضاد طراحی کشمکش، بر اساس کشمکش لزوماً رسیدن به تغییر. تضاد، کشمکش، تغییر. به نظر من خلاصه فیلمنامه نویسی این سه گامه که البته برداشتن این سه گام خیلی هم ساده و راحت نیست. خب من اینجا در پایان بحث داستان با دوستان خداحافظی میکنم تا درس و دیدار بعد.